خب دوستان سلام، من حسین. امروز اومدیم با قسمت دوم نجات منچستر یونایتد در لیگ برتر انگلیس یا پریمیر لیگ. قسمت اول که دیدید ما در حال ایفسیویچ خیلی باخت عجیب غریب و عجیب داشت منچستر یونایتد و نشون داد که مثل فصل‌های قبل حتی با تغییر مربیش هم نمیتونه تغییر خاصی بکنه و این باخت دیگه واقعا اونها ناامید کرده. اما بازی بعدشون با ساوثهمپتونه. حالا هم درست تلفظ کردم. کی دستم خورده بود به بیگینر. خب حتی الان لژندش کردم. از قبل هم لژند بوده، فکر نکنین اینا. خب بریم برای بازی. 3 امتیاز خیلی ارزشمند برای منچستر یونایتد باید گرفته باشه. در زمین ساوثهمپتون بازی اولشون زمین خودشون در حال اف سی تیم ساده باختن و حالا بریم برای بازی دوم. بازی لژند همین خودتون دیدید من لژندش کردم با اینکه داستان قبلا خورده بود به بگینر، ولی بازی قبلی با لژند بوده. این بازی هم لژنده. خب بریم برای بازی حساس، بازی دوم در لیگ. اولا که لایک و کامنت سابسکرایبتون نره، بریم برای بازی. من سعی می‌کنم صدای بازی رو قطع کنم، خیلی کمش کنم که بیشتر بتونم حرف بزنیم. خب بریم برای شروع بازی. بازی شروع شده. منچستر یونایتد در زمین ساوثهمپتون، کارشون سخته و باید اول فقط کار نگه دارن. این 3 امتیاز اگه بتونن زمین ساوثهمپتون سویچ قوی‌تر رو بگیرن زمین خودمون ساوثهمپتون، خیلی براشون مهم باشه و خیلی برده ارزشمندیه بعد از اون باخت عجیب در لیگ. همون اول کار گل میخوره منچستر یونایتد. واقعا چرا؟ بریم برای بازی دیگه، واقعا خیلی وقت کم بریم. بازی دوباره شروع میشه. باید تو به دست بیاریم و توی دروازه هویلوند خیلی قشنگ، یه توپ دزدی خیلی خوب از گارناچو و خیلی سریع تو سخت قیمت بازی. با این گل عالی از هویلوند به بازی برمیگرده منچستر یونایتد. خدای خیلی خوشم واقعا نمیشه اینقدر راحت بهشون گل زد و خدا رو شکر حالا بازی مساوی میشه، همه چی به حساب کشیده میشه. حالا منچستر یونایتد دیگه ناراحت نیستن، فعلا میدونن که بازی مساوی دوباره. آفرین به هویلوند و دمش گرم واقعا. این گل واسه ما برامون صد حالا دیگه همه چی مساوی کردیم، بعد بیشتر به فکر اینکه ببریم بازی. حتی دیدیم که ساوثهمپتون راحت میشه اون گل بزنه، برای همین بعد دفاع قوی تری رو بچینیم یا حداقل دفاع بهتر بکنیم برای گل نخوردن. دالو کوبی مینو سانت بی‌نظیرش، هویلوند و توی از کامبک هویلوند کامبک به خدا سخت حمایت بازیه لژند و کامبک بازی یک باخته رو 2-1 میکنه منچستر یونایتد. یه سانت عالی و یه استوب عالی رو زده تمام کننده. واقعا که هویلوند عالی کار کرد این دو زمین. خدای خیلی خوشحالم. حالا اونها میدونن که اگه بازی نگه دارن 3 امتیاز گرفتن. از الان باید یکم سبک دفاعی کار کنن. 2-1 جلوی زمین حریف خیلی کار بزرگی کردیم. زمین حریف رو ساوثهمپتون 2-1 جلویمون فقط برای این نتیجه حفظ کنیم. وقت کشی ماتس دریخت، گارناچو، لوکشا، کوبی مینو ضربه‌ای که بد زد. جوونو بالاخره یاد بگیره. من هنوزم باور نمیشه که اینقدر خوب تونستن دو گل. کوبی مینو و گرفت. وا چه میزان اشتباهی ساوثهمپتون رو بالا میره. به خدا که سخت قیمت بازیه. خودتون هم بگین دیگه چه اشتباه زیاد میکنه ساوثهمپتون. کاش اینم میزدیم، یه خیالمون راحت میشه، یه بالا خیلی خوب کسب میکردیم با مربیگری خودم. نه با برو کلام. نه موقعیت هست همچنان برای ما. کاسمیرو سانت بلند، گارناچو هایده بزنه، نزد. تعویضم میتونیم نمیدونم بکنیم. کاسمیرو برای گارناچو
کوبی مینو برونو فرناندز ازشون میزنم نداشتم رد چه تو موقعیت برای ساوثهامپتون. اگه بتونیم بازی ببریم واقعا این سمبازی حتما با کامبک عالی کسب کردیم. به خدا خودتون بدید سخت حالت بازی بود. یعنی دفعه قبل دستم خورده بود اصلا بعد اینکه بازی اول تموم شد دستم مثل این خورده بود و این اتفاق افتاده بود ببینید شده بود. ولی هم بازی اول و همین بازی من حالت لژند رو داشتم برای این بازی و هر دو تا سخت بازیه. موقعیت و گل مساوی رو میزنن. گفتم سخت حالت رو همون نیمه اول کارو تساوی میکشه ساوثهامپتون. نیمه اول ماشه 2-2 به اتمام میرسه. بریم برای شروع نیمه دوم. تو بس ماست باید ببریم. تساوی هم ترمون در زمین اونا کافی شاید نباشه. خدایی خیلی سرتر بودیم ازشون توی حفظ توپ موقعیت و اگه همچین ببریم واقعا ناراحت میشم چون واقعا بازی خوبتری رو انجام بدیم. کارمون سخته. برای کسب 3 امتیاز باید همه کار کنیم. تعویض و همه کار. مخصوصا بارکولا کسی که بازی قبل زنده یک از گلامون بود. تا گلمون البته بود. هولون که خیلی خوب کار کرد. اگه بتونه گل سوم بزنه هتریک کنه خدایی خیلی خفنه. من همیشه بهش بازی میدم. اصلا تعویضش نمی‌کنم بچی. کوبینو برای گارناچو اشتباه گارناچو برای هماهنگسازی موقعیت عالی چرخش نباید بخوریم گلو و بازم کابوس منچستر یونایتد باخت. واقعا این تیم با باخت بسته شده. کاسمیرو میدونن که کارشون تمومه باید به هر دقیقه خودشون برای برد بزنن. موقعیت برای ساوثهامپتونیا واقعا باید بزنیم گل مساوی رو حداقل. گل بعدی نخوریم واقعا. دلیخت دالو عالی بود. دالو برونو فرناندز کویمینو دیالو باز دالو تابت. اگه این سانچو گل بخوریم که همون تمامه. آفساید دیگه کم بعد بریم برای تعویض. دیگه یکم دیرم شده. تعویض میکنم تیمو میکشم جلو تا برنده بشیم انشالله تا حداقل مساوی رو بگیریم. شاید تساوی هم برای اونها آرامش بخش باشه. کلا خوب بازی کردم. میخوام اینو بهش حساب بدم. بارکولا دیگه ریکسن هم بذار بیاد تو. اینا همینه کافیه. اگه بتونیم حداقل مساوی رو تو این چند دقیقه وقت کمی که داریم بگیریم من بازم بازیم تو زمین حریفیم. با اینکه ماشین واقعا داغونه به نظرم بد نیست. همین تساوی اگه بتونیم بگیریم تو این چند دقیقه باقی مونده. خب موقعیت نباید گل بخوریم. وای اگه سان کنه کارمون تموم. خب شانس آوردیم. نهایتا منچستر یونایتد 2 تا موقعیت داشته باشه. به بیرون زد. تیم کشیدن پتا بالا برای کسب برد. زریکسی موقعیت پاسکاری واسه ساوثهامپتون. یه اشتباه یه زریکسی بازی. بارکولا و گل مساوی. تعویض طلایی امیرحسین اینجوری جواب میده. حالا ما حداقل مساوی رو گرفتیم تا الان. فقط 10 دقیقه کمتر از چند دقیقه وقت برای برد. ما میتونیم برد رو بگیریم. 3-3
بریم برای برد و خیلی کمه اما شاید بشه. اما از همون اندک وقت رو استفاده کنیم. دلیخت نشد. تمام دیگه بازی. بعد نگه داریم تا یه گل بتونیم بزنیم بیاسد. کاسمیرو وای گل نهد بخوریم و خدا شده آخرین نقاط دیگه. بارکولا از گوشه داره میاد. وای و نمیدونم چی بگم خوشبختانه مساوی، بگم بدبختانه مساوی. به هر حال قسمت دوم به اتمام رسید. مرسی که نگاه کردیم. بازی با منچستر 3-3 بهتون رسید. منچستر یونایتد که توی این بازی متحول بودنش رو دیدیم که چقدر مهاجماش پیشرفت کردن، دیدیم که چقدر دفاعش کم با اینکه 3 گل خورد قشنگ، اما به هر حال یکم بهتر شد. نه واقعا دفاعش افتضاح بود. دیدیم که قدرت تهاجمی بهتر شده، هافبک‌ها بهتر پاسکاری میکنن و حفظ توپ هم خوب بود. اما به هر حال نکته‌ای که اشتباه داریم اونانا و دفاعمونه کلا، و اگه این نکته رو قوی کنیم قطعا بهتر کار کنیم. به هر حال ما یکم پیشرفت خیلی ریز کردیم به خاطر اینکه ایفسیویچ ضعیف‌تر از ساوثهامپتون بود و تو زمین خودمون بود باختیم، اما این بازی زمین اونا بود و حداقل تساوی گرفتیم. جایگاهمون تو جدول فعلا حالا با شاید امتیاز یکی باشه تفاضل، ولی جایگاهمون تو جدول فعلا اگه نگاه بکنیم چندمه با این تساوی که واقعا حتی می‌تونیم ببریم. جایگاهمون فعلا 13 بر همینی که تو سر جبه اختلاف 5 امتیازه. بازی بعدمون هم که به حال بازی بعد میفهمیم با کیه و اینکه اینم از این قضیه. بازی بعدمون هم نگاه با کیه. بله بازی بعدی با لستر سیتیه. تا اون موقع تو بازی بعدی قسمت دوم تمام شد و خدا نگهدار و اینکه لایک و سابسکرایب کامل یادتون نره و اینکه بازم نما کنین که بازی بعد یا فردا یا پس فردا دیگه حتما گرفته میشه و شما حساب میشه. خدا نگهدار.